سکوت و آرامش شب فرصتی برای رهایی از هرج و مرج روز هستش و زمانی که ما میتونیم از روتین زندگیمون فرار بکنیم. اصلا تا حالا فکر کردید چرا بعضیا شب زنده داری میکنن؟ یا چرا عده‌ای مشکلات خواب پیدا میکنن؟ و اصلا بعضیا هستن که از شب بیشتر از روز لذت میبرن. چرا؟ امروز بهتون انیمه معرفی میکنم که به این سوالات براتون پاسخ میده. سلام، آیا انیمه هستم و امروز با یه معرفی انیمه دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. انیمه ای که واسه شما شب رو میگیره، شرحه میکنه و به صورت مختلفی برای شما توصیفش میکنه. شبی که شاید خیلی ساده به نظر برسه، کلاً شاید 8 ساعت باشه، برای خیلیا زمان خیلی خاصی هستش که ممکنه خیلی بیشتر از چیزی که به نظر میرسه طول بکشه یا حتی خیلی بیشتر از چیزی که به نظر برسه سریع بگذره. توی این انیمه شخصیت اصلی داستان ما پسری هست به نام یاموری کو که توی همون قسمت اول سعی داره یواشکی از خونهشون بیاد بیرون بدون اینکه نه کسی که داخل خونه است متوجه بشه نه همسایه هاش. یاموری یه پسر 14 ساله و دانش آموز برتر مدرسه‌شون هستش که خب زندگی خیلی خوبی داره، ولی اون شب از روتینش خسته میشه و تصمیم میگیره دلو به دریا بزنه و نصف شب بدون خبر دادن به کسی از خونه بیرون بیاد. یاموری اخیراً مشکل خواب پیدا کرده و برای اینکه بتونه مشکل خوابش رو حل بکنه هر روشی که به ذهنش رسیده و تست کرده. یکی از روشایی که اطرافیان بهش پیشنهاد دادن حرف زدن با اطرافیان بوده در مورد اینکه چرا به نظر خودش شبا نمیتونه بخوابه. ولی یاموری پسری هستش که خانواده‌اش اکثرا از خونه دور هستن و اطرافش رفیق و دوستی رو نمیبینه که بتونه در مورد این چیزا باهاش صحبت بکنه. به خاطر همینه که تصمیم میگیره بره بیرون و سعی بکنه راه حل مشکل خوابش رو پیدا بکنه. در مورد زندگی یاموری بذارید یه پرانتزی باز کنم براتون. یاموری همونطور که گفتم توی این مدرسه زندگی خیلی جالبی رو داشته و حتی یه دختری بهش اعتراف کرده که خب عاشقش هستش. ولی یاموری در مورد رابطه انسان‌ها، اینکه کی با هم سعی میشن، کی دوست محسوب میشن و حتی از اون بیشتر و فراتر عشق و عاشقی چیزی رو درک نمیکنه. به خاطر همین هستش که به این دختر هم جواب رد داده و به خاطر همینه که یاموری یه پسر تنها از نظر خودش هستش که هیچ دوست و رفیقی نداره. همونطور که میبینید توی اینترنت هم بهش گفته شده که به کسی که میتونه بهش اعتماد بکنه حرف بزنه و خب میبینید که یاموری کسی رو نمیشناسه. ولی یه روش دیگه‌ای که برای رفع مشکل خواب نوشته شده و یک مقدار خارج از دسترس یاموری هست، مشروبات الکلیه. بله خب تو خارج خیلی‌ها هستن که میبینید نصف شب مشروبات الکلی میخورن و مست میشن و از مستی خوابشون میبره. ولی خب دلیلش چیه؟ چرا اینجوریه؟ این رو خودتون توی انیمه بهتر متوجه میشید که در اصل روش درستی نیست برای اینکه خودتون رو و مشکل خوابتون رو حل بکنید. و یاموری هم خب به خاطر اینکه میبینه سنش هنوز به سن قانونی نرسیده که بتونه مشروبات مصرف بکنه، پس بیخیال میشه و پیاده به مسیر خودش توی شب تک و تاریک ادامه میده. توی مسیرش به یک دستگاه فروش نوشیدنی برخورد میکنه که خب از روز نسبتاً جالبتر و جذابتر هست، چرا که نور داره از خودش ساطع میکنه و این یاموری رو جذب خودش میکنه. لابلای نوشیدنی هایی که میفروشه داخل اون دستگاه فروش نوشیدنی، یاموری چشمش به یک قوطی الکل میخوره. دور و برش یه نگاه میندازه و میبینه کسی نیست. شاید بتونه با این کارش مشکلش رو حل کنه. پس با یه سکه و سفارش یه دونه از اون قوطی‌ها سعی میکنه که بره به سمت راه حلی که توی اینترنت افراد نوشته بودن. یعنی چی؟ یعنی مصرف مشروبات الکلی که خب با مست شدن خوابشون ببره. با استرس داره اون دکمه سفارش اون قوطی رو میزنه که
بله یک دختر مچ یاموری رو توی نصف شب میگیره. یاموری که میترسه بگه چی برای چی چرا یه پسری که سنش کم هستش همچین چیزی رو سفارش داده. اول بهونه میاره و وقتی میدونه که بهونهش خیلی قانع کننده نیست سعی میکنه که فرار بکنه، چرا که میترسه این دختر اونو تحویل اداره پلیس بده. ولی این شخصیت که شخصیت دوم اصلی داستان ما هست به نام نازونا جلوش رو میگیره و میگه نگران نباش، من که نمیخوام ببرمت ایستگاه پلیس. من یه فردیم که دوست دارم به افراد مثل تو که مشکل خواب دارن و توی نصف شب پرسه میزنن کمک کنم تا مشکلشون برطرف بشه و خواب بهتری داشته باشن. نازونا یاموری رو میبره جلوتر و ازش سوال اساسی میپرسه که میدونی چرا افراد توی شب نمیخوابن؟ それらはすべて一つの原因に収束する。今日という日に満足していないからだ。 همونطور که دیدید نازونا گفتش که افراد به این دلیل نمیخوابن که از روزشون ناراضی بودن و سعی میکنن که از شب به طوری استفاده بکنن که راضیشون بکنه و بتونن با خیال راحت برن بخوابن. این جواب خلاصه سوالی بود که اول ویدیو هم پرسیدم ازتون. بریم ادامه داستان. نازونا یاموری رو میبره داخل خونش که کمکش بکنه یاموری بخوابه و یاموری اونجا متوجه میشه که قراره روی یه تشک با هم بخوابن و نازونا هم شروع کرده به باز کردن دکمه‌های لباسشو و اینجاست که یاموری استرس میگیرتش، حقم داره بچه، و یهو شوک میشه و میگه شاید اینجا جای من نباشه. سعی میکنه فرار بکنه. エッチじゃないよ。男女が同じ布団で寝るだけ。十分だよ。すいません僕帰ります怖いのでさよならと。 ولی نازونا نمیذاره و میگه نگران نباش، من فقط قراره کمکت بکنم که خوب بخوابی. یاموری خودشو در وضعیتی میبینه که فراری ازش نیست، پس سعی میکنه که با تظاهر به خوابیدن از دست نازونا فرار بکنه. یعنی چی؟ یعنی بذاره خودش رو بخواب اینجوری میگه من خوابیدم. وقتی هم نازونا خوابش بود آروم از ساختمون خارج بشه و برگرده به خونش. اما وقتی که یاموری خودش رو به خواب میزنه و نازونا هم باورش میشه که یاموری خوابیده، چهره واقعی نازونا برملا میشه. いただきます。 همونطور که میبینید بله نازونا یه خوناشام هستش. نازونا که از خوردن خون یاموری متعجب میشه. چرا؟ چون خوشمزه است. یه لحظه عقب میاد و از خون یاموری تعریف میکنه و یاموری هم که تعجب کرده چون بیداره دیگه. این چی شد؟ چرا اینجا میسوزه؟ میاد اینه که خونه و از نازونا میپرسه که چه خبره. نازونا هم خب شوک میشه، میبینه که چرا یاموری بیداره. برمیگرده میگه یه حشره بود اومد نیشت بزنه، منم زدم ترکوندمش. و یاموری میگه قانع کننده به نظر نمیاد چون لبت خونیه. و بله اعتراف میکنه نازونا که من یک خوناشام هستم و سعی کردم که خونتو بخورم. و اینجوری که یاموری میگه الان پس من یه خوناشامم؟ یعنی تو وقتی من خونمو خوردی شدم یه خوناشام؟ نازونا برمیگره میگه نه همچین داستانی نیست. اگه قرار باشه من هر دفعه خون بخورم به عنوان غذا و اون فردی که خونشو خوردم هم تبدیل بکنم به خوناشام، به نظر چیز جالبیه. یاموری ذره فکر میکنه میبینه نه چیز جالبی اصلا نیست. で俺は血吸われたのに吸血鬼にならないのかって聞いてん پس میگه که خب الان من خوناشام نشدم یعنی چی؟ چجوری خود خوناشام میشم؟ اینجاست که نازونا خیلی تفره میره، اینجوری میکنه که نه نمیگم نمیشه فلان از این حرفا، خجالت میکشه و در نهایت خجالت برمیگرده میگه که 吸血鬼になる方法。人が吸血鬼に恋をすることだ。 خون خوردن برای خوناشام مثل غذا خوردنه و برای اینکه بتونه فرد مقابلش رو که ازش خون میمکه تبدیل بکنه به خوناشام نیازه که اون فرد عاشق خوناشام باشه و وقتی که خونش خورده میشه اون فرد تبدیل به خوناشام میشه. خب خیلی ساده ولی در عین حال پیچیده و سخت هستش. اینکه خب یه قاعده‌ای داره، یه اساسی داره، ولی همون اساس بی اساسه. یعنی شما چجوری متوجه میخواید بشید که عاشق یه فردی شدید؟ عجیبه. نازونا سعی میکنه که یاموری آروم بکنه و میبرتشون به اون همون پارکی که با هم بودن و شروع میکنن به حرف زدن. یاموری میشینه و براش در مورد زندگی خودش حرف میزنه. میگه که آره اینجوریه، من دانش آموز مدرسه بودم، 14 سالمه، از روابط آدما درک خاصی ندارم و
اخیراً هم به مشکل خواب خوردم. حرفشون داره میگیره و گرم میشه که یاموری یهو برمیگرده میگه 吸血鬼さんはい頼みがあります俺を吸血鬼にしてください نازونا میشه در ازای خوردن خون من، همونطور که گفتی خوشمزه است، من رو تبدیل به خوناشام بکنی. یعنی چی؟ یعنی سعی میکنه با نازونا یه رابطه و ارتباط و معامله ایجاد بکنه که در ازای خونی که میده نازونا سعی بکنه اون رو تبدیل به خوناشام بکنه. نازونا میگه من هیچ کاری برای اینکه تو عاشق من بشی انجام نمیدم، ولی معاملت رو میپذیرم، یعنی خونت رو میخورم چون خوشمزه است و اینکه تو عاشق من بشی به عهده خودت میمونه. و خب برای یاموری که خوناشام شدن به نظرش جالب میرسه، یه معامله خیلی خفن و باحاله و همینطور برای نازونا هم که یک غذای مفت و خوشمزه گیرش میاد معامله خیلی خوبیه. این حرفا رو که با هم میزنن تموم میشه، نازونا یاموری رو میبره به پشتبان یه ساختمون و با هم در مورد شب صحبت میکنن. نازونا بهش میگه که わからんだろう私が教えてやるよ夜遊びってやつを یاموری تو از امشب زندگی جدید و جالبی رو خواهی داشت. خب بالاخره با هم قراره معامله داشته باشن، هر شب همدیگه رو ببینن، نازونا خونشو بمکه و سعی بکنه که یاموری سعی بکنه که به خوناشام تبدیل بشه. و با گفتن این حرفا درباره خونه خوشمزه و اینکه یه سری از چیزا حرف میزنن، یهو یاموری رو از ساختمون پرت میکنه پایین. 死なない و خب حس میکنه که الان میمیرم. به نظر شما چه اتفاقی میفته؟ آیا خوناشامه بهش خیانت کرد چرا که یاموری از هویتش خبردار شد، یعنی خواست پرتش بکنه که بکشتش، یا چه چیزی؟ خب این معرفی انیمه ما بود. اسم انیمه رو بهتون اول بگم، Call of the Night یا حالا ترجمهش میشه ندای شب. یه انیمه خیلی خفنه که حتما پیشنهاد میکنم ببینیدش. حالا جدا از داستانی که براتون گفتم، این انیمه نقطه قوتی که داره موسیقی و رنگ بندیشه. موسیقی هایی که داره به قدری خوب هستن که شما اوپنینگ و اندینگش رو هیچ وقت اسکیپ نمی‌کنید. من که خب کل قسمت ها رو بشینید تو یه روز نگاه بکنید که اونم داده 2-3 بار میشینید اوپنینگ اندینگش رو گوش میکنید، انقدر که خفنه. و در مورد رنگ بندی، شب رو براتون از دیدگاه‌های مختلف انسان‌ها، حتی خوناشام‌ها و دیدگاه این که یه عده فکر میکنن شب خیلی میدونی ترسناکه، یه عده فکر میکنن شب چقدر لذت بخشه، یه عده فکر میکنن شب آزادی بخشه و این دیدگاه ها رو با رنگ بندی ها بهتون نشون میده و این خیلی جذاب هستش. پس دو نکته خیلی خفن داره که حتما باعث میشه به نظر من انیمه رو نگاه بکنید. چند فصل داره؟ تا الان 2 فصل از این انیمه اومده، هر فصل 12 قسمته و 12 یا 13 حالا دقیقا یادم نمیاد، ولی میتونید ازش لذت ببرید، خیلی خفنه. خلاصه که امیدوارم از این انیمه لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. اگر این انیمه رو دیده بودید حتما بگید که از کجای این انیمه خوشتون اومد، بدون اسپویل البته، چون ملتی که میان این ویدیو رو نگاه میکنن برای معرفی انیمه اومدن و دوست ندارن اسپویل بشن. حتما یه سر به این ویدیویی که اینجا میذارم در مورد معرفی انیمه‌ای که به اندازه انیمه تاکوپی غمگین هسته، شاید حتی بدتر، یه سر بزنید و ببینیدش، جذب اون انیمه هم قطعا میشید. و اگه هم نه دوست ندارید، اینجا براتون یه پلیلیست میذارم که برید معرفی انیمه هایی که تا الان ساختم رو ببینید، هر کدوم که خوشتون اومد رو انتخاب بکنید و یه سر بهش بزنید. تا ویدیوی بعدی شما رو میخوام به خدا بسپارم. بدرود.